اگه حوصله آشپزی کردن به مدت طولانی نداری، این غذا مناسب توئه. دمپخت مرغ غذای بسیار سالم و راحت و فوری. سلام به کانال آشپزی با زری، خوش اومدین. بریم این دمپخت خوشمزه رو با هم درست کنیم. تا آخر این ویدیو با ما باش که مطمئنم از این غذا خوشتون میاد. 1 عدد پیاز داریم که ریز خورد میکنیم. دوستان در کامنت ها برامون بنویسید از کجا همسفر ما هستید. خوشحال میشیم بدون ویدیوی ما تا کجا سفر کرده. داخل قابلممون روغن میریزیم و پیازامون رو اضافه میکنیم و یکم تفت میدیم. همینجور که داری ویدیو رو میبینی دکمه سابسکرایب رو بزن و زنگ اعلان ها رو فعال کن تا از دستورهای پخت بعدیمون با خبر بشیم. خب حالا 2 تیکه سینه مرغ که ریز خورد کردیم و به پیازمون اضافه میکنیم. نصف قاشق چایخوری زردچوبه میزنیم و یکم مخلوط میکنیم. درب قابلممون رو میذاریم تا پیازمون با مرغمون یکم تفت بدیم. 2 عدد سیب زمینی کوچیک داریم که ریز خورد میکنیم. وقتی پیاز و مرغ با درب بسته تفت بدیم باعث میشه پیازمون آب بندازه و پیازمون کاملا نرم بشه. خب بریم سراغ مرغمون. سیب زمینی هامون رو به مرغ اضافه میکنیم و میذاریم یکم تفت بخوره. 1 عدد گوجه فرنگی داریم که پوستش رو گرفتیم و ریز خورد میکنیم. برای دمپخت حتما پوست گوجه‌تون رو بگیرید تا پوستش توی دمپختتون مشخص نباشه. این ویدیو رو با دوستانتون به اشتراک بذارین و ما رو به دوستانتون معرفی کنید. ممنونیم. گوجه به موادمون اضافه میکنیم و مخلوط میکنیم و میذاریم با هم یکم تفت بخوره. حالا 1 قاشق غذاخوری رو به گوجه بهش میزنیم و مخلوط میکنیم. الان ادویه هامون رو به مرغمون اضافه میکنیم. نمک، فلفل سیاه، پاپریکا، نصف قاشق چایخوری فلفل قرمز، نصف قاشق چایخوری پودر دارچین و مخلوط میکنیم. درب قابلمه رو میذاریم و اجازه میدیم حسابی تفت بخوره و موادمون جا بیفته. دارچین بوی این غذا رو واقعا عالی میکنه. حتما استفاده کنید. خب حالا 2 پیمانه برنج شسته و خیس خورده رو اضافه میکنیم. 1 لیوان آب جوش میزنیم. درب قابلمه رو میذاریم تا با شعله کم دمپختمون جا بیفته و کاملا بپزه. این دمپخت اصلا عالیه. ممنون که همراهمون بودین. اگه خوشتون اومد حتما دکمه سابسکرایب رو بزن و همراهمون باش. ممنون میشیم با لایکاتون کمک کنید بیشتر دیده بشیم. نوش جانتون.